عربستان سعودی یک برنامه چشمانداز 2030 داره و هدف اینه که میخوان تا 2030 در عربستان از نظر اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی، نظامی و سایر حوزه‌های دیگر پیشرفت داشته باشن، به خصوص از نظر اقتصادی که بتونن از شر اقتصاد تک محصولی و صرفا نفتی دور بشن. این برنامه این چشمانداز 2016 شروع شده و تا به الان هم زیر نظر بن سلمان داره پیش میره. اما جدا از اینکه این چشمانداز چقدر جلو رفته یا تا اینجا چقدر پیشرفت حاصل شده، اصلا چقدر برنامه درستی بوده، موفق بوده یا نه، ما میبینیم که بحث مذهب هم در عربستان دچار دگرگونی شده. انگاری عربستان داره وهابیت زدایی میشه، انگاری داره قدم‌های اولیه به سوی یک جامعه سکولار برداشته میشه، مثل اینکه حذف وهابیت هم شده یکی از اهداف برنامه 2030. اما چرا؟ مشکل بن سلمان با وهابیت چیه؟ آیا وهابیت در جلوی مسیر توسعه یک سده و لازمه پیشرفت و توسعه یک جامعه اینه که اون جامعه سکولار بشه؟ اینجا لازمه که من بدونم وهابیت در عربستان چه جایگاهی داره که بهتر متوجه بشم وقتی میخوام وهابیون رو ضعیف بکنن یا وهابیت رو حذف بکنن این یعنی چی و به چه هدفی داره انجام میگیره. پس خیلی خلاصه بهش بپردازیم و دوباره برگردیم به زمان خودمون. وهابیسم یک جنبش مذهبی ایدئولوژیکیه که توسط آقای محمد بن عبدالوهاب قرن 18 شکل گرفته. هدف چی بوده؟ میگفتن که ما میخوایم اسلام رو از هر نوع خرافه و عقاید کفرآمیز دور بکنیم. اونایی هم که پیرو این مکتب شدن به خودشون میگفتن موحدون، یعنی کسانی که به آموزه های اصیل قرآن و سنت واقعی پیامبر پایبند هستند. خب تا اینجا یه خلاصه از قضیه وهابیت رو فهمیدیم. اینو یک کنار داشته باشیم. یه کوچولو در تاریخ بریم عقب‌تر. قرن 17، یعنی یک کوچولو قبل از آقای محمد بن عبدالوهاب، آقای سعود بن محمد اولین حکومت سعودی رو تشکیل میده. آقای سعود پسر آقای محمد. خب این حکومت در حد یه حکومت منطقه‌ای و محلی بوده، خیلی چیز بزرگی نبوده. بعداً پسرش که میشه آقای محمد بن سعود، این آقا محمد متوجه یک قضیه میشه، اونم اینه که برای توسعه حکومت سعودی ها، برای ائتلاف قبایل سرزمین نجد، من به یک حامی قدرتمند مذهبی نیاز دارم که با این مذهب به اقدامات حاکمان و پادشاهان سعودی بتونه مشروعیت بده و چه کسی بهتر از محمد بن عبدالوهاب. پس بدین شکل وهابیت حکومت سعودی ها رو به عنوان تنها حکومت احیاگر سنت اصیل اسلامی، حکومت اسلام راستین و حکومت هدایتگر مسلمانان معرفی میکنه و اون مشروعیت لازمه برای بنای سلطنت سعودی فراهم میشه. پس الان به لطف وهابیت و مشروعیتی که به این حکومت اسلام راستین داده، هر کسی از مسلمانان نجد میخواست مخالفتی یا عدم پذیرشی نسبت به سعودی ها داشته باشه یا محدور الدم میشد، یعنی ریختن خونش مباهه و دیه شاملش نمیشه، قصاص شاملش نمیشه، یا هم در خوشبینانه ترین حالت و در بهترین حالت اموالش مصادره میشه، خودش هم آواره. و اینجوری شد که تدریجاً اتحاد بین سعودی ها و وهابی ها محکم و محکم تر میشه. هرچه سعودی ها قلمرو خودشون رو توسعه میدادن، وهابیت هم در کنار سعودی ها گسترش پیدا میکرد و اوج این ائتلاف سعودی و وهابی زمانی بود که این آقا محمد ما با یکی از دخترای عبدالوهاب ازدواج میکنه. این ائتلافی که اون دوران شکل گرفت تا به امروز هم میبینیم که خوب اومده. نوادگان آقای عبدالوهاب که بهشون میگن خاندان آل شیخ، در حال حاضر عالی ترین مرجع مذهبی عربستان رو در اختیار دارن. خاندان آل سعود هم
سلطنت رو در اختیار دارن. حالا اینجا یه نکته خیلی جالبی است. مفتیان وهابی خاندان آل شیخ از سمت خاندان آل سعود عزل و نصب میشن. عالی ترین مرجعیت مذهبی کشورم که بهش میگم مفتی اعظم، اونو هم پادشاه تعیین میکنه. همین آقای مفتی اعظم رئیس یک هیئت 21 نفره هست به اسم هیئت کبار العلماء. کبار العلماء، نمیدونم تلفظ درستش رو این پایین براتون مینویسم، که این هیئت اصلی ترین مرجع مذهبی عربستانه. کارش چیه؟ فتوا میده. چرا فتوا میده؟ برای اینکه به اقدامات مختلف پادشاه، به سیاست‌های پادشاه با مذهب مشروعیت بده. این وسط هر کسی که نسبت به حکومت و پادشاه مخالفتی داشته باشه یا سعی کنه اقدامات پادشاه رو زیر سوال ببره یا نامشروع جلوه بده، کارش برابر با کفر، برابر است با خروج از دین، حکمش هم قتل هست. و با این روش سرکوب نمیذارن که هیچ وقت در عربستان یکی جنبش مخالفی شکل بگیره. و حتی بوده از خود مذهبیون و مفتیان و وهابیونی که یه کوچولو یه ذره اومدن سلطنت و یا آل سعود رو نقد کردن و سرانجامشون زندان و برخیاشون هم اعدام بوده. یعنی هیچ کس از تبعات نقد سلطنت و آل سعود در امان نیست، حالا هر کسی میخواد باشه. پس در نهایت آل شیخ سعی میکنه قدرت دست آل سعود بمونه و آل سعود هم تلاش میکنه مذهب دست آل شیخ بمونه، چون این درک حاصل شده که بقای هر یک در گرو بقای دیگری است. حالا برگردیم به زمان خودمون. بن سلمان که ولیعهد شد، رابطش با وهابیت هم دچار مشکلاتی میشه. به چه دلیل؟ مگر وهابیت به نفع پادشاهان و حاکمان سعودی نبود؟ مگه از اون طریق برای خودشون مشروعیت نمی گرفتند؟ پس چرا بن سلمان داره سعی میکنه وهابیت رو محدود بکنه؟ به چه علت؟ برای این موضوع 5 تا دلیل مطرح میشه. یکیش میگم به خاطر شخصیت خاص خود بن سلمانه. یعنی ایشون یه آدمی هست که اصلاح طلب، غرب گراست و میدونیم که چه دیدگاهی در غرب نسبت به وهابیت وجود داره. توسعه طلب هست، ایشون دنبال پیشرفت هست و اینجور ویژگی های شخصیتی باعث شدن که ایشون بخواد یه مقدار از فضای وهابیت و اون وهابیت سنتی کشور دور بشه. دومیش که همونطوری که اشاره کردم ارتباطات گسترده‌ای هست که ایشون با غرب شروع کرد، به خصوص از دوران ترامپ، برای اینکه رضایت و حمایت اونا رو هم در مورد شایسته بودنش برای پادشاهی در آینده رو داشته باشه. دلیل سوم به خاطر اینه که میگن ایشون میخواد یک طبقه وفادار از جوانان و تحصیل کرده ها و زنان و روشنفکرها و این قشر برای خودش بسازه و مشروعیتش رو، یا بهتر اینجا بگیم مقبولیتش رو، از همین طبقه وفادار دریافت بکنه، نه از مرجعیت مذهبی و مفتیای وهابی. چرا داره بر خودش دردسر درست میکنه؟ اینجا هم باز دلایل مختلفی میتونه وجود داشته باشه، اما به نظر شخصی خودم، یعنی این بخشش روایت نیست، نظر من اینه که بن سلمان فهمیده که در عصر حاضر و در دنیای امروز، یا حالا در خوشبینانه ترین حالت در آینده نچندان دور، گرفتن مشروعیت از وهابیت خیلی سخت میشه و دیگه نسل جوان شاید خیلی قبولش نداشته باشن و درست اینه که این گروه مشروعیت ده رو با یک گروه دیگری بخوان جایگزین بکنن. یه تئوری احتمالی دیگرم این هست که همه این اتفاقات محدود کردن وهابیت فقط در حد تئوری، یا تئوری نگیم، ظاهرسازی هستن و همون هست قضیه. فقط میخوان این وهابیت سنتی رو با یک وهابیت دیگری جایگزین بکنن که همون داستان وجود داشته باشه اما به یک شکل دیگر. ولی باز تاکید میکنم یک تئوری احتمالیه، شاید اینجوری هم نباشه. دلیل چهارم برای بن سلمان اینه که حذف وهابیسم سنتی
به خاطر اون دیدگاهی است که نسبت به وهابیت در جهان وجود داره که این ایدئولوژی منشأ تولید رادیکالیسم در جهان اسلام هست. و دلیل پنجم به خاطر اینه که میگن وهابیت در خیلی جاها میتونه برای بن سلمان دست و پاگیر باشه، محدودیت ساز باشه، به خاطر همینه که میخواد وهابیت رو جمع بکنه. حالا در چه حوزه هایی اذیتش میکنه در آخر ویدیو کامل بهشون اشاره میکنه. اولین اقدام بن سلمان این بود که میاد از همون اوایل مبارزه با افراطگرایی وهابیت رو در اولویت قرار میده. مثلا میاد مرکز بین المللی مقابله یا مبارزه با اندیشه های افراطگرایی و رادیکالیسم رو ایجاد میکنه، چون افراطگرایی وهابیت رو مانع پیشرفت میبینه. یعنی چی؟ یعنی وقتی که بن سلمان میگه الان نیاز اصلی عربستان توسعه و نوسازیه و کشورهای غربی هم میتونن الگوی خوبی برای ما در این مسئله باشن، درست همون زمان آقای مفتی اعظم وهابی میاد میگه الگو برداری توسعه از کشورهای غربی حرامه. چرا؟ استدلال اینه که توسعه با الگوی غربی یعنی اختلاط زن و مرد، پس حرام است. باز در همون زمان که سال 2016 این چشمانداز 2030 مطرح شده بود، بن سلمان گفته بود برای اینکه ما بتونیم یک عربستان توسعه یافته داشته باشیم، قدم اول از اینجا شروع میشه که ذهنیت و اندیشه مردم تغییر بکنه که بستر برای توسعه جامعه و کشور فراهم بشه. یه بخشی از این تغییر ذهنیت هم مربوط میشه به همون مسئله وهابیت. یعنی این مسئله باید در ذهن مردم تغییر پیدا بکنه یا حذف بشه. شاید از همین زمان و از همین جا بن سلمان داشت وهابیت، به خصوص وهابیت سنتی رو زیر سوال می برد، به چالش می کشید. یا یکی دیگر از چالش هایی که بن سلمان برای مفتیان ایجاد میکنه اینه که خیلی از علمای دینی و مبلغین وهابی به خاطر داشتن اندیشه های افراطی و رادیکال محاکمه و بازداشت میشن. کافی نبوده، بعدش میاد اختیارات هیئت امر به معروف و نهی از منکر یا به اسم دیگر هیئت الحسبه، باز نمیدونم تلفظش درسته یا نه، مینویسم براتون، که در زمان همه پادشاهان این هیئت حضور فعال قوی داشته رو اونقدری کم میکنه که علنا توانایی اعمال قدرت خاصی ندارن، یا قدرت پلیس مذهبی رو هم به شدت کم میکنه. همه اینها اتفاقاتی هستن که به ضرر وهابیت سنتی هستن دیگه. یا اقدام بعدی بن سلمان که بازم خیلی مهمه، شاید ریشه‌ای تر هم باشه این مسئله، حذف آموزه های وهابیت از کتابای درسیه. از سال 1969 پروژه‌ای تحت عنوان برنامه‌های آگاهسازی اسلامی در مدارس عربستان پیاده میشه. هدف این برنامه هم ترویج وهابیت بوده، یعنی از همون ریشه و ابتدا بچه‌ها این آموزه ها رو تو ذهنشون داشته باشن و با اینا بزرگ بشن. بن سلمان در مرحله اول میاد برنامه آگاهسازی اسلامی رو با این استدلال که داره افراطی گرایی رو ترویج میده حذف میکنه و همه کمیته های پشت این برنامه رو هم منحل میکنه و به جاش برنامه آگاهسازی فکری جایگزین میشه. این مرحله اول بود. در مرحله دومی همه کتابای قدیمی رو کنار میذارن و کتابای جدید تألیف میکنن. این کتابهای جدید بر دو محور استوار هستند. یک، توی این کتابای درسی نباید هیچ صحبتی از ویژگی‌های حکومت اسلامی پیامبر یا حتی خلفای راشدین عنوان بشه و دوماً عقاید وهابی به طور کامل از کتابای جدید پاکسازی بشن و کتاب‌های جدید از این به بعد بر مبنای دوستی و مدارا و تساهل و تسامح باشن. بعد در مرحله سوم میاد بیش از 12,000 معلم و استاد دانشگاه رو با گرایش‌های وهابی اخراجشون میکنه. بعضیشون رو بازداشت میکنه. در مرحله چهارم باز به دستور بن سلمان همه معلم‌های عربستان که اصالت عراقی یا مصری یا سوری یا اردنی داشتن
و مروج اندیشه های وهابی بودن از کشور اخراج شدن. در مجموع همه این کارهایی که بهتون گفتم با این دلیل و هدف انجام گرفته که میگم ما میخوایم اسلام اعتدال گرا رو با اسلام وهابی و رادیکالی جایگزین بکنیم. اقدام بعدی بن سلمان در آزادی‌های اجتماعی بوده. مثلا یکیش حمایت از رسانه‌های داخلی هوادار جریان لیبرال دموکراسی بود. قبلا در عربستان هر گونه حمایت از همین اندیشه‌ها و سیاست‌های لیبرال جرم بزرگی بود. چرا؟ چون برای پادشاهان و سعودی‌ها و مفتیان وهابی خطر ایجاد می‌کرد. چه خطری؟ بالاخره مردم از این طریق آشنا می شدن با مسائل و مفاهیمی مثل آزادی، حقوق انسانی، مجلس، مشروطیت، نظارت و خیلی مهمه این پاسخگو بودن و حالا سایر مسائل دیگر. شبکه‌های اجتماعی تأثیر این رسانه‌های همین هوادار جریان‌های لیبرال دموکراسی رو هم چندین برابر می‌کنن. در پاسخ به این مسئله‌ای که اتفاق میفته، یکی از فتواهایی که از طرف خاندان آل شیخ اعلام شده اینه که رسانه‌ها میخوان اوضاع رو دگرگون بکنن. یعنی چی؟ یعنی زنان بر مردان مسلط بشن. یعنی با این بیان میخوان بگن که این رسانه ها مشروعیت مذهبی ندارن و وقتی در عربستان چیزی مشروعیتش رو از دست بده یعنی هیچ ارزشی نباید داشته باشه. آقای بن سلمان که به قدرت میرسه اول حوزه اختیارات سازمان امر به معروف و نهی از منکر رو گفتیم که به شدت کم میکنه. حاصل این اقدام این میشه که این رسانه ها دیگه از خطر فتواها در امان هستن. و دوم این که به صورت مستقیم از نهادها و افرادی شروع به حمایت میکنه که از وهابیت و وهابیون کشور به تندترین شکل انتقاد میکردن. کسانی که میگفتن وهابیت و وهابیون همیشه حامی خشونت و بربریت در عربستان بودن. کسانی که اینگونه انتقاد میکردن ولی به خاطر این حرفا هیچ کدوم محاکمه نمیشدن، زندانی نمی شدن که اتفاقاً برای گسترش این اندیشه ها بیشتر هم حمایت می شدن. حساب توییتری زده شد به اسم نحو الحریه، به اسم به سوی آزادی که الان هم این حساب توییتری هست با 1 میلیون فالوور که از وهابیت به تندترین شکل انتقاد می کرد ولی نه کسی محاکمه شد نه چیزی. شبکه‌های ماهواره‌ای زدن به اسم روتانا و السعودیه و دیگرها که حداقل من روتانا رو یه کوچولی دیدم، تریلری از برنامه‌های یه جوری هن که اصلا احساس نمی‌کنی که اینجا تلویزیونی کشور مسلمونه. برنامه خیلی شبیه برنامه‌های اروپایی یا آمریکایی هست که همشون هم هدفدار هستن و در راستای ترویج یک سری اندیشه ها و سبک زندگی ها به دنباله همون برنامه‌های توسعه احتمالاً دارن اجرا میشن، یا حداقل من اینجوری فکر میکنم. اما اینجا جا داره که ما به این مسئله هم اشاره بکنیم که اگر رسانه‌های لیبرال دموکراسی دارن حمایت میشن برای اینه که راحت علیه وهابیت بتازند ولا غیر. نقد و انتقاد و مخالفت و اعتراض و انتظار پاسخگو بودن که از همش مهمه نسبت به سیاست و حکومت و سلطنت سعودی ها و از همه مهمتر پادشاه و ولیعهد همچنان تبعات سنگینی داره. داستان قتل وحشتناک خاشقچی رو فراموش نکنیم، یا کسانی که سر نقد یا اعتراض یا مخالفت یا باز پاسخگو بودن در مسائل مختلف مثل قضیه محمد بن نایف یا اتفاقایی که در یمن داره میفته به حبس‌های طولانی مدت محکوم شدن رو هم باز فراموش نکنیم. مسئله بعدی باز در زیر مجموعه همون آزادی‌های اجتماعی مسائل زنان هست. اخبارش هم زیاد داریم در این چند سال اخیر میشنویم. در مورد مسئله زنان چیزی که الان در قالب چشم انداز 2030 داره جلو میره و اون چیزایی که تا الان اتفاق افتاده
در مقایسه با دوران قبل از بن سلمان خیلی خیلی تغییر کرده. یعنی اون زمان شرایط زنان کجا و الان کجا. ولی خب هنوز خیلی جا برای پیشرفت وجود داره. قبلا زنها اصلا از کمترین حقوق شهروندی حتی انسانی برخوردار نبودن و یکی از مهمترین دلیلاش همون محدودیت‌هایی بود که از طرف وهابیون و مفتی‌های افراطی اعمال می‌شد. یا گاهن فتواهایی میدادن که من واقعا نمیدونم از چه برچسبی برای عنوان کردن اینا استفاده بکنم. اصلا شما در کامنت ها بگین چی آدم میتونه بگه. من چند تا مثال میزنم خودتون حالا قضاوت بکنین. مثلا یکی از اون معروف تریناش که فکر کنیم هممون شنیدیم اینه که رانندگی برای زنها حرام بود. تحصیلات در سطوح بالا برای زنان حرام بود. طلاق زنان توسط مردم به راحت ترین شکل ممکن صورت می گرفت. خوابیدن زن کنار دیوار حرام بود. چرا؟ چون واژه دیوار در عربی یک کلمه مذکره. حضور زن در خلوت با یک مرد حتی پدرش حرام بود. حضور زنان در انتخابات به خاطر ناقص بودن عقل زن حرامه و موجب فساده، خلاف عفته. استفاده از اینترنت برای زنان حرامه. حضور زنان در تشییع جنازه یا زیارت قبور حرامه. و از همه بدتر فتوای جهاد نکاح. اگه نمیدونین جهاد نکاح چیه، البته از ظاهرش تقریبا مشخصه که چی هست، میتونین یه سرچ ریز بزنین. این بحث فتوای جهاد نکاح هم مال سالهای 2011 اینا باید باشه فکر کنم. یعنی من سرچ کردم اخبار مربوط به اون دوران میشد. اما تدریجاً که وارد عصر ارتباطات شدیم و مردم، جوانان، تحصیل کرده ها و زنهای جامعه دیدن که در دنیا چه خبره، تدریجاً که مفتی های وهابی و فتواهاشون با اعتراض و نارضایتی های مردم روبرو شد، در شبکه‌های اجتماعی زیر سوال رفت، مسخره شد، مورد اتهام سازمان‌های بین المللی قرار گرفتن و به خصوص عربستان هم شروع به ایجاد روابط نزدیک با غرب به خصوص آمریکا کرد، به ویژه از دوران ترامپ. و نهایتا این درک حاصل شد که محدودیت و رادیکالیزمی که مفتی‌ها دارن ترویج میدن مانعی جلوی راه توسعه هست. همه اینها در مجموع باعث شد که یه بستری فراهم بشه که شرایط زنان در جامعه عربستان هم تدریجاً تغییر بکنه. الان از موقعی که بن سلمان ولیعهد شده تا به امروز زنان میتونن در درجات عالی دانشگاهی حضور داشته باشن، حق رانندگی دارن، میتونن استادیوم برن، حجاب اجباری براشون وجود نداره. یعنی حداقل من یه جایی خوندم که فقط یعنی تنها محدودیت در 2 شهر مذهبی مکه و مدینه است. اونم نمیدونم در چه حد و اندازه‌ای هست. اگر شما اطلاع دارین در کامنت ها بنویسین. ولی سایر شهرها محدودیت حجاب اجباری وجود نداره. قانون تصویب کردن که با آزار و اذیت زنان از سمت همسر یا خانواده مبارزه کنن که قبلا همسر یا خانواده اختیار همه چیز یک زن رو داشتن. اینکه زنان بتونن در سمت‌های مهم یا نسبتا مهم دولتی حضور داشته باشن. آزادی‌های دیگری مثل اختلاط زن و مرد در رستوران‌ها که دیگه مثل گذشته ورودی‌ها جدا نباشن، یا آزادی‌های دیگر مثل برگزاری کنسرت‌ها که قبلا هر فعالیت مرتبط با آوازخوانی حرام بود و با مسببان با بدترین شکل برخورد می‌کردند، یا آزادی فروش مشروبات الکلی و آزادی‌های دیگر. اما خب اینجا یک مسئله دیگر هم مطرح میشه. تغییراتی در این سطح، اونم در این بازه زمانی کوتاه، اونم در چنین مسائل حساسی، قطعاً پیامدهای خاص خودشو داره. چه پیامدهایی؟ مثلا پیامد اول این میتونه باشه که وقتی وهابیون که این همه سال قدرت و ثروت داشتن، در حکومت و بین مردم اینقدر اعتبار و نفوذ و تأثیر داشتن، الان شما بخوای یهو اینا رو بذاری کنار، یهو همشون رو منزوی بکنی، بستری فراهم میشه برای انواع توطئه‌ها علیه بن سلمان.
که مثلا سوء قصد فقط یکی از این توطئه ها میتونه باشه که قبلا هم براش اتفاق افتاده. و الان هم یه 10 روزی میشه که خبرهایی از نگرانی بن سلمان از خطر و احتمال سوء قصدش رو داریم میشنویم. یعنی یه چیز دور از انتظاری هم نیست. یا پیامد بعدی دشمن تراشی هست. از دیدگاه بن سلمان خاندان آل شیخ و این مرجعیت دینی و شاهزاده های آل سعود اینا همه رقیب و مدعیان قدرت هستن که از زمانی که بن سلمان هم به قدرت رسیده و ولیعهد شده تعداد زیادی از این رقبا رو خلع و محاکمه و زندانی میکنه که همه این دشمنسازی ها هم میتونه زمینه ساز کودتا باشه. یا پیامد دیگر این میتونه باشه که این پروسه وهابیت زدایی باعث دو قطبی شدن در جامعه میشه. ما فراموش نکنیم که همچنان یک بخشی از جامعه، حالا زیادی کمش رو کار نداریم، ولی یه بخشی از جامعه عربستان همچنان پایبند به اون وهابیت سنتی هستن. وقتی شما میای با این وهابیت یعنی ایدئولوژی یه بخشی از جامعه مبارزه میکنی، قطبیت ایجاد میشه. قطبیتی که حکومت یه زمان از قشر مذهبیش حمایت میکرده الان هم از قشر غیر مذهبیش داره حمایت میکنه و قطعا جامعه قطبی شده یک مانعی هست در برابر توسعه دیگه. حالا میخوام به همون دلیل پنجم بن سلمان اشاره بکنم که وهابیت میتونست خیلی جاها برای بن سلمان دست و پاگیر باشه. چرا؟ چون میدونست آزاد کردن مشروبات الکلی جدا از اینکه حالا کار درستی باشه یا نادرست خودش یک صنعتی هست، درآمدزایی زیادی داره، ولی مورد تایید وهابیون نیست. چون میدونست آزادی‌های مختلفی که به زنان داره داده میشه در اعتبار و محبوبیتی که از سمت جامعه خودش و جوامع بین المللی دریافت میکنه خیلی اهمیت داره، حالا چه برای الانش باشه چه برای شایستگی برای پادشاهی در آینده. ولی این مسئله مورد تایید وهابیون مفتیان نیست، چون میدونست آزادی هایی که به جوانان داره داده میشه باعث میشه که اونا به یک قشر حامی و حتی مقبولیت ساز تبدیل بشن. ولی این مسئله مورد تایید وهابیون نیست، چون نمیخواستن که توسط یک گروه دیگری جایگزین بشن، چون میدونست مسیر توسعه عربستان با چشمانداز 2030 یک مسیر شبه غربی هست، ولی این مسیر باز مورد تایید وهابیون نیست. و نهایتاً چون میدونست برای نزدیکی با غرب و در ادامه اون با اسرائیل مسئله دین و وهابیت مشکل ساز خواهد شد. و در همه این موارد فراموش نکنیم که این همون مفتی ها هستن که باید به اقدامات یا سیاست های سعودی ها مهر تأیید بزنن. ولی این نکته رو فراموش نکنیم که مسئله اسرائیل و فلسطین صرفا یک مسئله جهان اسلام نیست که با کنار گذاشتن مفتی ها بتونیم قضیه رو حلش بکنیم. برخلاف کشور ما ایران، برای کشورهای عربی به خصوص مسئله فلسطین جدا از مسئله اسلامی بودن یک مسئله عربی هم هست و این به این معنیه که با کنار گذاشتن وهابیون ارتباط با غرب و به خصوص حالا منظورم از غرب در ادامه اون با اسرائیل شاید به این راحتی اتفاق نیفته. نمیدونم، شاید هم دارم اشتباه میکنم. مجموع این تغییرات در عربستان هم جامعه عربستان رو تحت تاثیر میذاره که قطعاً تبعاتی هم داره، ولی خب در مجموع این تغییرات خیلی مثبت هستن و هم روابط عربستان با کشورهای دیگر رو هم تحت تاثیر میذاره و همچنین سیاست خارجی کشورهای دیگر رو نسبت به عربستان تحت تاثیر میذاره. خب الان این قسمت رو میخوام از شما بپرسم و شما نظرتون رو بگید. عجله هم نکنید، یکم فکر کنین در موردش. فکر کنیم واقعا سال 2030 شده که البته خیلی هم دور نیست دیگه، کمتر از 6 سال دیگه میشه 2030 و واقعا عربستان تونسته اصلا معجزه بکنه. در عرض کمتر از 6 سال تونسته از وهابیت به طور کامل گذر بکنه و به یک جامعه سکولار تبدیل بشه. البته وقتی میگم سکولار، در این سوال سکولار رو دارم مطرح میکنم طبق گفته خودشون. اونا میگن ما دنبال فقط اسلام معتدل هستیم. حالا هرچی، تأثیر این عربستان سکولار شده در این سوال ما در خاورمیانه چیه؟
تأثیرش مثبته، تأثیر بدی داره یا چی؟ کشورهای منطقه هم آیا میل به این مسیر پیدا میکنن یا برعکس برای اینکه درگیر یک چنین مسیری نشن در مسائل مذهبی سختگیرتر میشن؟ یا باعث میشه روابط کشورهای منطقه با عربستان بد بشه یا خوب بشه یا اصلا فرقی نداره یا حالا هر احتمال دیگر؟ در کل این مسیر وهابیت زدایی و آینده‌ای که برای منطقه و خاورمیانه داره رو شما چجوری میبینین؟ نظرتون برام خیلی مهمه. حتما این پایین برام بنویسین و میخونمشون. Geceyi bura va.